شف چه خبر؟ شما را هم خوش آمدید میگیم. قربان شما. خوش سلام خدمت همه دوستای نازنین. بیا نزدیکتر صدا. سلام خدمت همه دوستای نازنین که ما رو میبینن. خوش آمدید میگیم. آقای تیستر عزیز و هرات افغانستان. امیدوارم از برنامه ما کیف کنین و لذت ببرید. ان شاء الله. بو کنیم یک کباب 10 متری. یک کباب 10 متری هم سورپرایز داریم به شما. Yeah, we're gonna have like 10 meter kebab, Shami kebab from Afghanistan. So we're gonna have lots of fun tomorrow and the day after. But now we're gonna buy the sheep. میخوایم گوسفند رو بخریم، کله گاو رو بخریم، دیگه چی بخریم؟ همین دو چیز فعلا از اینجا. همین دو چیز رو فعلا بخریم. برو بریم. Just a couple of minutes ago, and the mommy and baby. خوشگلا. خسته نباشی. زنده باشی. خوب باشی. قربون شما. ممنون. مرسی. شما خوبین؟ شکر. مخلصیم. ماشاءالله چه خبره اینجا؟ همه خبر گنج. نگاه کن جای کشتن. واقعا گنجه این همه آدم، این همه گوسفند، شتر، گاو. نگاه کن. ماشاءالله بیخی هست. خونم اینه که معامله کمی کمه. کم شده. معامله کمی ما که بیایم زیاد میشه. انشالله او رحمان بشه از امروز شما معامله زیاد شه. نه زیاد میشه. خدا خیر بیاره به جمیع الاسلام. قربون شما. ان شاء الله. حاجی اینجا واقعا گنجه. واقعا اینجا گنجه بله. Look at how many people are here. How many sheep, how many cows. That's amazing. And camels. Wow. این برا. خوشمزه است؟ چایی درست کن برامون. سیاه. سبز یا سیاه means green or black. اینجی تخم مرغ جنگی هم هست. ببینیم حالا اینا تخم مرغ جنگی میدن. میشه بگیم.
برده میشه. So it's tradition. They call it تخم مرغ جنگی. Jang means war. So let's try it. چیکار میکنی اول؟ میبینی کدوم یک زوره. با دندون میزنی. یواش یواش. خب. بله. بیاین شما بشین. من میبرم مطمئنم. I'm the winner. Look. It's his. It's broken. And it's mine. I'm the winner. Boom. زنده باد افغانستان. زنده باد. برادری باشه. برادری باشه. یالا. برادری باشه که هم دنیا در دنیا به رومی با آرامش هر کدی هم گیر بکنه. به برکت خدا و برکت اولیا و انشالله. به برکت The boiled egg with the Afghani bread in Herat with these beautiful people and Chef Tahiri, the king. Wow, خیلی خوشمزه است. So delicious. چای افغانی چای. همیشه راحت میشی؟ همیشه مرا ماشاءالله. ما همیشه راحت. خدا رو شکر. خدا رو شکر. الان کجاییم اینجا؟ اینجا نزدیک گنجه، دروازه عراق بهش میگن. دروازه عراق. اینجا گوسفندا رو میکشن و گاو گوسفندا رو اینجا میکشن و با قصابی میفروشن. اینم قصابیاش بین میکنه. So this is the butchery. خسته نباشه. قربون شما. خوش باشه. آقا ماشاءالله چه گوشتایی. چیکار کنیم؟ از این بهتر؟ از این بهتر که نمیشه. خدا شما رو نگهدار کنه. قربان شما. محبت دارید. خیلی خوشحال شدم. سلامت باشید. خوشحال شدم. اوکی. میفروشن اینجا؟ دیل، kidney, liver, everything you can find it here. So where are we? آدرس اینجا کجاست؟ دروازه قندهار کله فروشی ها. Kandahar gate. They are selling heads. Not my head, cow head. Sheep head, cow head.
us, we saying goodbye to Chef Tahiri and Mr. Butcher. اسمتون چی بود؟ عزیزم احمد. ما خداحافظی میکنیم باهاشون. فردا صبح انشالله میبینیمشون برای آشپزی. We will see them tomorrow for cooking. So I'll take Ibrahim to the Shinwari. خداحافظ.